سلام و عرض ادب خدمت دوستان عزیز. اگر سر سوهان یا همون مته سوهان کشی وارد دستگاهتون نشد، در مرحله اول پوسته انتهای هندپرس رو قشنگ محکم کنید، چون به دلیل عدم سرویس های دوره‌ای و استفاده طولانی مدت و لرزش های طولانی و ضربه های ناگهانی امکان داره این پوسته انتهای هندپرس شل بشه و باعث عدم باز شدن کامل سه نظام دستگاه بشه. اگر این کار رو انجام دادید و دستگاهتون اوکی نشد، دستگاهتون رو برای من بیارید تا سرویس و با کیفیت کامل به شما تحویل بدن. این دستگاه سوهان برقی دستگاه استرانگ 210 که متعلق به یکی از سالن‌های کاش ناخن در شهر چمران و بعثته که با همین عیب مراجعه کرد. وقتی هندپرس رو باز کردم متوجه عدم تنظیم قطعات داخلی و معیوب شدن برخی از قطعات شدم که با تعویض اونها و تنظیم مجدد تونستم از این دستگاه رفع کنم و همونجور که مشاهده میکنید سر سوهان به راحتی وارد جایگاه سه نظام میشه و قفل میشه. با روشن کردن دستگاه و کار کردن انرژی کاملا میتونیم از این دستگاه به نحو احسن استفاده کنیم. خیلی ممنونم که تا اینجا با من همراه بودین. ممنون میشم که نظراتتون رو در کامنت با من به اشتراک بذارید.